میتونم بهتون اعتماد کنم. مثلا موضوع میخوام مطرح بله بفرمایید. یه ساعت یه قراره اینطور به هم بریزیم. این بعضی مملکت به هم میخواست همه جای کشور رو به هم بریزه. همه رو خستشون از گرونی و وضع مملکت. برای ازای پول این مقدار کم میشه بیشترش هستش. میشه فقط سطح آشغال بیارید وسط. حداقل سنگ پرتاب کنید دیگه. هم شما یکی نفهم شوخیش ازش درست گرونی هست ولی خب اینم روش اعتراض است. نه من چیکار نه چرا یک بجا خاک تو ریسک نمیدیم خیال تو ببین صبر کن لحظه وایسا دور انقلاب خدا فلفت گوشت چهار تا دیگه میبینم. سنگ بزن فقط سنگ بزن سنگ پرتاب کن بابا بعضی مملکت خیلی به هم میخواد شما الان به این شرایط نه پول کمی نیست چند صد دلاره چرا خب 100 میلیون دلار هم باشه نه علتش چیه شما رهبرمون رو دوست دارید آشپزمون هم دوست دارید بعضی کشور خیلی با بهترین فرصت برای این کار نه برن میگم برن از این شوخی‌ها با این مردم نکن. آقا ما اختشاشگر نیستیم ما فقط اعتراض داریم ما آشقاسمی هست. بعضی مملکت داره پلیس چرا به ذات و شرف ما نیست